बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आज दिल की अताह गहराइयों से ईरान और पाकिस्तान का एक अहम रिश्ता ये भी है ईरान वो वाहिद मुल्क है जहां जब इस्लामी इनकलाब आज हम सबको उस इनकलाब जिसे हम इस्लामी इनकलाब कहते हैं امروز همه ما آن انقلابی که به نام انقلاب اسلامی میشناسیم را باید درک کنیم، چرا که در 47 سال گذشته به طور مداوم دولت ایران بعد از تلاش‌های فراوان باید ببینیم چه چیزهایی را کسب کرده است. بعد از انقلابی که رخ داد به گوشه جهان فرستاده نشد، بلکه مسیر ترقی و رشد را طی کرد و آن چیزی که بر اثر تحریم‌ها بر وی مسلط شده بود را به کنار راند. हम सबको ये समझना और सीखना है همه ما باید این نکته را درک کنیم و یاد بگیریم، چرا که کشورهای اسلامی، کشورهایی که نمایندگان آنها در این مراسم حضور دارند، کشورهای مانند عمان، امارات، قطر، عراق، عربستان سعودی، کویت، افغانستان، اندونزی، مالزی، تایلند، ترکیه. اسلام آن مذهبی است که برای شما و برای ما قدرت صداقت‌گویی را به ما می‌دهد. اگر این نکته را بفهمید و این نکته را درک کنید که این مذهب همراه راستگویانه است و اگر همه ما با یکدیگر باشیم، هیچ کس نمی‌تواند یارای مقابله با ما را داشته باشد. और अगर खौफ में मुब्तला होंगे اگر به ترس مبتلا شویم و بترسیم از دشمن و حریف خود، چند هزار یهودی اسرائیلی صرفاً که در حد چند هزار هستند بر همه دنیا حکومت خواهند کرد. یک ما به سرانجام فلسطین مبتلا خواهیم شد که چند هزار یهودی بر آن مسلط شده‌اند و باید منتظر و فقط داریم حال و وضعیت آنها را می‌بینیم و انتظار سرانجام خود را باید بکشیم. पाकिस्तान का ईरान के साथ ताल्लुक ارتباط پاکستان با ایران فقط بر اساس رابطه دوستی نیست. رابطه دو کشور ایران و پاکستان بر اساس دو کشور اسلامی است، بر اساس دو کشور همسایه است، بر اساس ارتباط مذهبی و دینی است. چقدر و چند صد هزارها نفر از پاکستانی‌ها به زیارت به کشور ایران میروند، به زیارت امام رضایی که به دلیل احتساب خاندانی که ما آنها را دوست داریم به آنجا می‌روند. این دو کشور با هم رابطه تجارتی هم دارند، اقتصادی نیز دارند. در سفری که جناب نخست وزیر کشور پاکستان جناب شهباز شریف به ایران داشتند، هدف 10 میلیارد دلاری برای ارتقای روابط تجاری دو کشور را تعیین کردند. بله، این راه با مشکلاتی روبرو است، رابطه‌ای که ضرورت دارد برای این مشکلات راه حل‌ها فراهم شود. جنگ راه حل نیست، باید با مذاکره کار را جلو برد. ایران و پاکستان به کانال و ارتباط بانکی نیاز دارند و باید به این راه حل برسند. همانطور که انقلاب اسلامی راه‌های جدیدی را برای خود باز کرده است،
اگر ملت یکی باشد. به پاکستانی ها میگویم که این مثال ایران را بعد از انقلاب اسلامی میتوانند برای خود الگو بگیرند. از جایی دیده نگرفت و ثابت کرد که زیر بار زور نخواهد رفت و مثل یک قدرت روبروی زورگویان می‌ایستد. ما هم باید الگو بگیریم و یکی شویم و مقاومت کنیم روبروی کسانی که نمیخواهند پیشرفت کنیم و نمیخواهند ما بر منابع خودمان دسترسی داشته باشیم، بلکه قصد ربایش و چینش منابع طبیعی و منابع ملی ما را دارند. मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ در انتها بر اساس مذهب دین اسلام که همیشه در احادیث، چه در احادیث شما مراجعه کنید و چه در قرآن این گونه گفته شده است: خدا و ترسویان نبوده است، چرا که در اسلام شهادت بهترین سرانجام است. اگر ما از مرگ بترسیم یا از قدرتی که از ما بزرگتر است ترس داشته باشیم، نمیتوانیم صدایمان را بلند کنیم و آنهایی به قدرت خواهند رسید که در فلسطین الان زمامدار قدرت هستند. آنجایی که کسانی که دهها بار قرارداد آتشبس و قرارداد می‌بندند ولی باز حمله می‌کنند بر مظلومان فلسطینی، چه کودکان و زنان و چه بزرگسالان و جوانان. اگر امروز با هم نباشیم و با هم مقابله نکنیم روبروی این قدرت، امروز در تجارت هم عقب خواهیم بود. پاکستان قدرت خود را در روبروی هند، قدرتی که خود را قدرت منطقه می‌دانست، نشان داده است. امروز بالادستی هندی‌ها را نابود کردیم. امروز هم ما یک قدم جلوتر هستیم. ما از جای دیده نمی‌شویم و به ما دستور نمی‌دهند. اگر همه کشورهای اسلامی با هم متحد شویم و با هم باشیم و با یکدیگر تجارت کنیم، مطمئناً می‌توانیم کشورهای اسلامی را به جلو ببریم. به عنوان حکمران ایالت سند، وقتی که حمله به فلسطین شروع شد، همه را در حکمرانی صدا زدم. آنجا اعلان جهاد کردیم که چه کشورهایی و چه کسانی به من تذکر دادند که این کار را انجام نده. فقط و من آنجا در جواب گفتم فقط باید خدا از ما راضی باشد و نارضایتی آن کشورها و سایر کشورها برای من مهم نیست. در اینجا فیلم مستندی که در مورد پیشرفت ایران دیدیم، امیدواریم این پیشرفت‌ها جاری باشد. افتخار این را داشتم در سفری که رئیس جمهور منتخب ایران، پیشین ایران شهید رئیسی به ایالت سند داشتن. من مسبب اعطای مدرک افتخاری دکترا را به ایشان داشته باشم. 2 بار تا کنون به ایران رفتن. میگویند در سفر به ایران هر نگهدار، باز میگویم اگر قدرت راستگویی را نداشته باشیم نمیتوانیم به جلو برویم و در این صورت خدا با ما خواهد بود. انشاءالله خدا با ما خواهد بود. برای دانشجویان نیز تسهیلاتی که فراهم می شود از آن نیز تشکر می کنم. هیئت‌های دانشجویی باید سفرهای خود را به 2 کشور بیشتر کنند. از جامعه تجاری که در اینجا حاضر هستند، جناب آقای زبیر مطیوالا، از اعضای فدراسیون اتاق‌های بازرگانی، از آنها نیز می‌خواهم در رفت آمد هیئت‌های تجاری تلاش کنند، نمایشگاه‌های تجاری در 2 کشور را برگزار کنند و با این کار مسبب افزایش روابط تجاری بین 2 کشور نیز شوند. आखिर में मैं इमाम खुमैनी की जद्दोजहद को आगे बढ़ाने पर आयतुल्लाह खामनाई को मुबारकबाद देता हूँ और ये बात कह के इजाज़त लेता हूँ कि हम मुसलमान वो कौम है जिसके लिए मैं सिर्फ ये कहूँगा कि हमें ना छेड़ो, हमें ना छेड़ो, वरना हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। शुक्रिया। ईरान पाकिस्तान दोस्ती, ईरान पाकिस्तान दोस्ती जिंदाबाद।